السلام علیکم. صبح تمام شم بخیر. امیدوارم که یک صبح بسیار خوشنمای، صبح خوش و صبح سلامت را آغاز کرده باشین. تابعگارا موفقیت های زندگی نصیب شمشون و انشالله روز بسیار خوش را سپری کنین. دیروز در اینجا رسیده بودیم که آزاد شده در سفارت رفتیم، سفارتی هرات. اونجی که کرنل امام قدم خشیم کدد در بروش اشتاد ما که سلام کردی، سلام رو جواب نداد. و ما که وزیر علی رو گفتم که چرا سلام رو جواب نمیده. وزیر علی گفت که رفتش پرسان کرد، بزو گفت که آدم خدمت راست نگفتم. ما کنج رفتم کرنل لطیف سر ما پٹکا سٹکا کرده. خب افسران من زیدی خار مخ دیگه خبر ندارم که کرنل لطیف سینیر بوده یا کرنل امام سینیر بوده. خلاصه ده وی زور ده دوی ده چوٹی های محرم ده رخصتی های محرم که است ای چون که شیعه بود دیگه. این در رخصتی های محرم پاکستان رفته بود. پاکستان بس ما این رقم نقل کنم که کرنل لطیف از کجا خبر شد یا ما چطور کرنل لطیف رو میشناسم. خب ما پیپلز پارتی بودی حتما اسلام آباد مرفتی بلده کارای مردمی مرفتی میمدی باز کرنل لطیف از دو آدمای قریبی آدمای نازدانه پیپلز پارتی بود. این در وزارت خارجه بدل دیاد بنیه که چیز خیلی بوده. خب یک مقام داشتم در وزارت خارجه و زی تر پټکننم که شخصی دوست خودم بود. این توسط پیپلز پارتی اردیم السلام علیک کده د شنختش دیگو کلان پروگرام در لاهور در فورتریس استیڈیم از اون بعد دیگه شنخته بودی. خلاصه بس ما د زی خد رئی کدم دا حسن رضا لالیخو همین قومایی که مرا خرچه داده بود پرسان میمد از جاغوری جمالی گنا امینار گفتم یک دونه خط نوشتنم امیرای گو رقم دا کویتا بیرسنیم. اینا گفت بالکل مو دا کویتا میرسنی. اگر کس رفتنی نبود مو خودم مو پیسه شمیدی خرچه شمیدی که کویتا بورا. خلاصه اونا خط را ورده بود یک بسیار مفصل خط امزو پرچه امتحانی نی. اون مقص کٹا کاغذ بود پیدا کدادم امورا پور کدادم اردو طرف شده خوب مفصل. امو شیخ کی مردم شترس مخورد مگفتی اعدام منا نام ازو نوشته بود، نام های حاوی نوشته بود. خلاصه نامای هر کس و زمان تازه بود که دیادم بود. خط خو نوشته کدادم بسیار مفصل خط بلده حسن رضا چنگیزی لالی خو نوشته کده بودم و آدم اردت خط را در خانه داده بود. باز ای کستا قدی کربلایی عبدالحمد دوست خو که در لوکل گورنمنت ماشاءالله کٹ افسره یہ خط کربلایی عبدالحمد دیگه علی محمد کربلایی علی محمد اردوشی بسیار محکم دوست بسیار غدر قدیمی دوست حاجی علی جانا کربلایی علی محمد اینا بسیار محکم دوست دیگه. او کربلایی علی محمد وزیر یارباش آدم دوست که مشکل پیدا کردی وقت سم شم بوری طلاق نرو ما کنجگه تمورم دیگه. او کنجگه حسن رضا رفته بود اردوش وزارت خارجه پیش کرنل لطیف خود کو رسنداد که بھائی پارٹی والا تو وکیل کے ہرات دا جیل خضر مفصل فوٹو کاپی کده تاوج کده یا مخدر کرتا فوٹو کاپیش پیش خود خشتت خضر تاول زو کده مو خط دا پیش ما استا ما یاد ندارم. خلاصه ای گورت کاغذ سی خالی شمار نشان میدم مو خط کی استا 31 سال مشا مخدر توالی ما نگاه کدم مخد کی داسن رضا علیه خری کدم. اگر ای گورت فرصت شده مخدر کرتا می خانم که ما چی نوشته کدم دا خط ورم بلدیشم می خانم اگر فور مکمل دوباره بخوانم اگر ضرور بود بخششم می خانم دیگه. کرنل لطیف که است بعضی وزارت خارجه که است خب معاملات خارجی است در پیش ازو دیگه بزو خیال ما می کرنل امام را از قرار گواهی کرنل امام را کوئی کده کمک چیز بگم دا ذریعه خبرم دا اردو خموم کی سناو کده نه یا کمک کلاس شی گرفتد کہ پیپلز پارٹی والے مو دائرات جیل تو منجی کونسل جنرلی تو چطور ازو خبر نداری خادم کی در تو رئی کده. خلاصه ای کستا کرنل امام قار شندد. کرنل امام را اینا لکھیا کرنل امام را بلده شنبم کی یگا زوغنونی شیعه پاکستانه ای کستا دا کمانڈو بود کرنل داود دا خیال از ما
اگر از زیاد منه رفته شه اردوشی یک جای بود حالی ما اوش گفتن میتونم که دیگه کون بود که دیگه چیز خیلی بود خبر ندارم اوش دفعه فارسی گفتن میتونم در زرگی افغانستانی دیگه ای کستا اردوش در کماندو بود اردوشی در مین فوج بسیار آدمای مشهور و پسندیده بود و شعاری گروپ از یا هم یا علی مدد بود ما این از کجا خبر دم روزایی که در 14 اگست پاکستان بسیار کلان پریڈ مشد فوجی پریڈ رژه نظامی دیگه د او کستا گروپ وزیر هم معرفی کرد خود ازی سربرای بود دیگه این همه قسمش ناختم که یک خد کرنل داود یک جای بوده بس دیگه خوب دیگه معرفی ازی است که این آدم چونکه در استخبارات بود دوستا خبر داره در انتلیجنس ایجنسی بوده این نام اصلیشی کرنل امام نیه این همو نامی که ما یویش هم اصطلاحش زیاد نرفته نام ازی که همو مشهور نام بودی در نام کرنل امام مشهور بود و ای بسیار خدمت کرد بلده پاکستان امی تمام افغانستان را اکثریت مناطق شده ای تسخیر کرده تاول پاکستان کرد خب بلده پاکستان اگر چی بسیار قدر ارزش داشت باید هم داشته باشه لیکن دیگه چیز بگی در این ملک اقتدار ردیس است که یا قدری قدر خان را که نفهمه دیگه نه بس قدری کرنل امام را هم نفهمه خلاصه کرنل امام که است یک آدمی بسیار کلو مهم آدم بود افغانستان هم خبر بود که این برادر آدمی وزارت خارجه نیه این آدمی استخبارات ہے همو استخبارات که در تمام دنیا مشهور است پاکستان این آدم منظور بوده خلاصه ای که ما در پیش از مو اثر نو از خوب از موقع در عمرم کتا بود جور بخیری که در شیش تک گفتگینی اخبارا امروز هم دست پاکستان شما قدم زنا ساعت تیر کن دیگه چی علاوالا در جیل چطور تیر شدی که علاوال کد خب ما یک استایل دروم دیگه یک آدم را زود کوشش نم که خچی شناختگی پیدا کنم دلش بگرم دوستی منم خچی دیگه ما یک دم گفتم که کرنل صاحب ما شما رو میشناسم گفتم که تو مر چطور میشناسی ما گفتم که اون سال شما در کویتا بودین اون سال که سرور سرخوش هم بود که غزلای زوره که ما ثبت ما کردم غزلای زوره تمام آهنگای زوره هزاره اما که مگه ددیل خواهی یک بیزو هزاره نوکر نموشه 500,000 ٹانگ تو بایا قومای مکافر نموشه اما زنی که از ناروی هم ده بود برای زو برنامه جور کرده بودی البته 6 سپتامبر هم بودد که پاکستان 6 سپتامبر را 1965 میلادی که هندوستان جنگ کرده بود و اونجی کلانی رئیس فوج پاکستان جنرال موسی بود و دو هندوستان را شکست داده بود دیگه او را پاکستان هر سال برگزار مونه 6 سپتامبر را دیگه بلدی زو برنامه که ما جور کرده بودی آهنگای سرور سرخوش تمام آهنگای انقلابی اولین دفعه د فرهنگ آزرگی او آهنگای انقلابی را سرور سرخوش د کویتا خان خودشم شاعر بود بسیار چبک شعر جور میکرد دیگه بلدی هم خاتون یک دنه شعر جور کرده بود بلدی امام دلی جنا که د افغانستان اور امام دلی جنا مگم د پاکستان اور قائد اعظم مگی بلدی اعظم شعر جور کرده بود بلدی 14 اگست شعر جور کرده بود زنده باد پاکستان زنده باد پاکستان خلاصه قدر خوب آهنگار سرور سرخوش خوانده بود اونا رو ما ثبت کرده بودم او زمان قد دستگاه پیشرفته رو هم خبر نبودی که کسی رو کاپی کنه در بازار ټایپای جاپانی هم ده بود که خود چی کاپی میکرد یک دنه ازیر ما خریده بودم خلاصه او زمان اجیست مجیست یا ادجست نمیتونستم و کس کلو خوب کاپی اگرچه نکرده بود لیکن چونکه دیگه وسیله نبود و او د تاریخ ازرا اولین دفعه بود که اشعار انقلابی د یک قصد کلان پیمانه د یک قصد تعداد زیاد و یک قصد دلپسند خوانده شده بود دیگه او را ما روز د پیش تنظیم ټایپ آورده بودم روزی د مورا آواش بلند کده د مردم رو میشنواندم بس مردم هر کس شوق داشت از اون میخرید بس امی کرنل امام من جماعت از ما پرسان کرد که یہ کیا ہے بس ما گفتم که غزل انقلابی یک آواز خان مو یا یک گلوکار مو از افغانستان هم ده غزل انقلابی خانده
بزی تکمارم بیدی بس ما ته پیسہ نامې کړی تو مزګر شي د زور خدا خبر مری چند صد روپیا داد یا از قیمت دی خودی کیسیٹ کده زیاد بود دیگه بس ما امور د یاد زیده د ما 3 سال کی تو د کوئٹه بدی کور کمانڈر بدی روزی د ماجی د عیدگاہ لمدار روڈ نماز خاندی بزی باز مزاق خد گت دیکھو تم نے پھر جھوٹ بولا ما تم چر کت ما کور کمانڈر نہ بدم ما اسٹیشن کمانڈر بدم ما تم خو ما اسٹیشن کمانڈر نہ شندوم امی کور کمانڈر شندوم دیگه ما خیال کدم کی تو کور کمانڈر بدی گفتگاه تو مار چیز مشتا سی ما کماردی شو قد کرنل داوود د کمانڈو یک جای بودین سوار شمم یا علی مدد بود بس مسخندی کد گفت که کرنل داوود رچ طور مشتا سی دیگه ما قومو تر حاضرگی والا گفتم کرنل داوود دیگه اگر نه کرنل داوود خو تمام کس خبره کرنل داوود از خانه از مو است خان سنگ ماشا سی است دیگه ما گفتم که او رشتہ دار ممشه کرنل داوود رشتہ دار ممشه ایتر نگفتم که از طایفه ممشه ما خدا کی طایفه رو مفاوه نو خلاصه مفهمید خو دو ټیم ایتر نگفتم که می رشتہ دار ممشه گفتو چطور رشتہ دار تو مشه آجکل د کجایا ما کم دی روزا و آجکل د اردو کے است امروز صبح رمگا امروز صبح د کجایا ما کم امروز صبح و د کینیڈا رفتا اینی ٹیلیفون نمبر شی پیش میا بس ٹیلیفون نمبر سے مزگیر میں گرفت تک میں نے مجھے انگریزہ کتابچہ کی گاد یاد سمجھے د جیب خمیشت خالی نمبر آئی ٹیلیفون دوستا یارا دوستار یا ضروری نمبر آئی ٹیلیفون را میں نے نوشتہ کده نگام کدی زمو نمبر آئی ٹیلیفون زود پیش میں بدک بس گفتا کہ اچھا خوب یعنی انجک منجک از موضوع دمزی بارا بدیگا وہ کنک پیشتا دا پیش نکست خونه کتم خدشم نگه کم آردیم و دا شوخی کم در جنجال کدیم گفتا که کرنل خادم رو میشناسی ما گفتم سر اون رشتہ دار ممشه او دیگه زی رشتہ دار ممشه که میں نظر کی دیگه اون جگہ از خاطر زیمو کی د دې لمزی همدردی پیدا کنه او کسا وہ رشتہ خبر نہ دم کاظم چوکیدار یزدان خان اسکول وہ از خانواری از میں کاظم اگر دیات شمندہ بشا کاظم چوکیدار یزدان خان اسکول بچے مرزا حسین وکیل خدا بیا ورده بابی زورا وہ بچے مرزا حسین وکیل بود ما دیگر نوچے غلام رضا وکیلم وہ نا کسا یک صاحب از خانواری بود وزینا اور ماما مگفتی که ما وقت زیاد دقیق پرسان نکدم که کاظم قدزنا چی رشتہ داشتا وزوی صاحب ما گفتم که وہ رشتہ دار میں بعض گفت که کرنل انس رمیش ناسی نمبر خدا بیا مرزا برگر خادم هم تگیر بود ورم شیر دادم بعض گفت کرنل انس رمیش ناسی بس ما گفتم وہ بھی میرا رشتہ دار ہے بس بس ہم خندی کت وچ طور رشتہ دار تھے دیگه لکھو اس طرح سے کہ ذاکر بیگ باجی میں دیگه وہ کاکای ذاکر بیگ بود مدینه میرا کم معرفی کردم کہ بھائی وہ رشتہ دار میں نہیں رقم مشا زبات کو اچھا میجر نادر آپ کو کیا لگتا ہے وزینین جی امو گپ دیاد ما میجر نادر اس قوم مشا دیگه میجر نادر رشتہ دار منو مشیش دش خندی کہ پرسان کت کیا کو ہر کس رشتہ دار کو جوڑ کات صبر کی میجر نادر چیز میں گیا بس ما میجر نادر رشتہ دار منیا میجر نادر اس قوم ہویا بس خندا کدک خو باز گفت کی د جیل چی رقم بودک دمی استا روی بروی میں دور تھا برنڈا گو راتی اما دک بلے کرسی شیش تک ایک ٹیبل ایک کرسی بود مجھے وہ شیش تک بس یہ قصبہ پرسان کدک سنزو تو خدک مم متوجہ شدم امو راتی کما دک بلے کرسی شیش تک وہ کیسا قد قرنگ چیم خو مور توغ مکدک وش خودی گسن کدک روی خودی گسن کدک لیکن گئی قرنگ چیم خو مور توغ مکد مو دا اردو ورمگی کی کھنکیوں سے دیکھتا ہے نا قد قرنگ چیم خو مور توغ مکدک بس کرنل امام کزمو پرسان کد جیل چیز رقم بود ماک مولا اونجا پاکستانی قدر بودک شاو تصوب نار ٹھپ مکد بوغایش در موم آواز سمیما در موم ترس خورده دی وزیرم دودنا پنجابی رم گفتم که او دودنا پنجابی هم در زندانی خواهد اگرچه اونار ٹھپ مپ نمنا از اول اگر کدم خبر ندارم لیکن اونام از مولیم تر بی قصور مخبر و شکلای معاذر گو ازرای دیگه معاذرای مور افغانی گفته تاویلی افغانستان کده ایرانیا اونو بیچاره گوخ پنجابیه گفتم از دور فهمیدم شک پنجابیه مور هم کستا اینا دودنا پنجابی رم آورده
د اینجا د نام افغانستانی تحول کده اگر امکان داشت امکان خود داره دیگه گفتم اگر امکان داشت مهربانی کن از پس هم زود دودن پنجابی هم برشین امنارم کوشش کن که آزاد شنن بزو قیتا نامش دیاد نبوده نامش چیزا از کجای ما تم اونا گفت که بود واپنا بودی در لاهور یک دنیش گفت که ما در لاهور در واپنا بودم ما مجھے سرکاری ملازم بودم بس دیر میں بود که یورپ پوری خب خلاصه مور بور دیگه قاچاق برام بازی می دیدی اگر نه تو هنر چیز رو تو دارا کوبری یا زرا کی گو رام ورا قرای قاچاقی وش ما خبر ندارم دیگه خلاصه اورم کنجگه ز نقل کردم باز ییر گفتم که کرنل صاحب یگودنا خط مور بیدی یگودنا خط مور بیدی کی درا مور کس گپ نزنه یگو خان آباد فکر تو باشه کی اما شاه مسعود کو قدمو ربانی گروپ بسیار قدر زید دره اگر اونا خبر شنه که ما تو تعلقات داری یا تو د پاکستان طرف سفارت حمایت دی به خدا گتور بیل گفت که وجه گوجای خدی سفارت نشان ندی بینظیر روش کو نگی که ما د پارٹی بینظیر چون بینظیر سر اقتدار احمد شاه مسعود گروپ یا ربانی گروپ کستا شمالی اتحاد ورم گفت اینا کستا از مو بسیار خار مخرا از پاکستان زیاد خار مخرا اس کو یه گوجای نگی که ما پیپلز پارٹی دیگه درا کس غرض نداره بور توکل تو به خدا اگر ما تو را این گبر گفتک این گبر اتمن گفت اگر ما تو را از این جیت از طریق امروز تیاری سازمان ملل جاز اقوام متحده هم ده گفت اگر ما تو را امروز از این جیت جاز رئی کنم د تیاره گفت اگر ما تو را د تیاره رئی کنم خبری که چیز کار میشه نه گفت دونجی بس تو را تیاره کس پشاور مورا از پشاور هم ده واپس پشاور مورا دونجی بس تو را فوجیا میگره فوجیا کی گرفت گونجی پوست رواز منا ٹپ کدا مزنا تو تا کہ معلوم شنا کہ تو بے گناہ پوست رواز منا بہتر ہے میاں کہ توسط ازمان نرو خود تو بورو پاکستان ازرائی روڈ بائی روڈ بورو ازرائی چمن بورو لیکن درا بسیار زیادہ احتیاط کو یہ جائم لگی کہ تو پیپلز پارٹی وہ خلاصہ خانے پدر شہباد بس پرسان کر کے پیسہ مک نہ پیسہ دا کار بنی مو قومی منجی زیادہ پیسہ میسا نہیں میں خواہی خلاصہ ما خود بکستا بسیار سخت طرفدار امزو یک دنہ رسالہ بودک کٹھا سائز بودک اخبار جہان دوست آگر دیا چی بشا ہفتہ نامہ بود اخبار جہان میں مت موی اخبار جہان را بسیار شوق مطالعہ کدی خبرائی سیاسی دس کم بیشنے کا خبرہ ہم داشت تک وہ بالکل ما دا پاکستان کی بدم یا کرتا مختب دمار ہر مجلی زیر میں خریدم باز چونکہ دیر شد دیگه خدا خبر دو ماه دوینو ماش دی مجلر نه وشنا کدادم وزیر کی دیدم بسیار د شوق امیر خان نماز کوئٹه یک خبرنگار از مو بودک صحافی کوئٹه چشتی مجاهد او حوالای کوئٹه رو میداد تبصره مبصره سیاسی کوئٹه رو مکد دیگه مو خب اینا برای وہ کڑائی پختہ کداد دیگه وزیر علی توش کداد وزیر علی رافت از بازار گوشت اور باز مرجی سوزم خوب قدر بندست گفت که نه جیل ایراتی قصدیر منده د ایران منده مرج نخورده خوب صحیح تلخ کڑائی بریز ناپخته کو خلاصه کڑائی مڑائی پخته کد امی بجلی هم تر کم گئی مورافت گئی میمت وہ کہتا بجلی از طرف حکومت نبود د ایرات لائٹ برق هم قوما دیگه د محله ایرات انتر رواج بود یا محله والا خودن چی پیسہ جمع کده یک دنه جنریٹر خریده بود جنراتور کی ممکن شما یا خویگو کس د محله جنراتور داشتک او کستا تمام محله را برق میداد و ما دما ازو پیسہ میگرفت دیگه ازی کستا خبر ندارم دیات بنا منده که سفارت ریزه جنراتور داشت کٹا داشت دیگو مشکل پیدا کدد خلاصه او را زود وزیر علی گنا جور کدک دیگه نمی زمان که ما نقل مکدم که پاکستانیا قدر بود جی زندان اونار ٹھپ قدر مکدک وزیر مرا استے گفتا کہ انو ایراتی کستا اردو مفاما تو استے گپ دے کہ وہ نہ فاما ما بدزبات نقل ما محترم آواز میں بلند ہے دیگه د پارٹی کی بودی هم ما یک دفعه ڈاکٹر اصغر پسان کردم که یار چی رقم مشه آواز از ما قدر بلنده او گفت توی ریچ کار نمیدنی ساختی گلون تو می رقم خلاصه د خانم از ما بسیار شکایت ہے که اولتا مگا آواز تو بسیار بلنده که تلفون گپ گفتی تمام رس خواه بیدار نی تو
ما کوشش کردم که گپ بگم و یاد ندارم که چی از وصف منی استی گپ زده نمیتونم. خلاصه این مورا راهنمایی هم کده کرنل امام بس پیسه بر کده جیب خو ما پیسهش نگرفتم هر چیز زاری کد ما نگرفتم. گفتال شما کجا مورین پیسه که ندارین کجا مورین ما تو صرف دم قومی خو برسی بس دیگه از پیسه میسا که هستم و پیغام میشه. گفت قومی تو کجا بزمی جمالی که نه کم ده بود از مجری که بود بکن دیگه قوما که چقدر بود خدا بیامرز حکیم هم بودن حکیمی اتکولیم گوری بزی هم بودن دیگه اینا مورا تاکید کرده بود که هر روز که از زندان آزاد شدین از جیل بر شدین باز یک منطقه را سرای دختری وزیر مگه دایرات گفت مو جاغوری گو تمام اتاقای ما منجا با مجرد که از زندان آزاد شدین بس خود سرای دختری وزیر برسنید و اینا مقص پیسه مور داد که مو یک اسب گاڑی کرایه کنی البته ټیکسی های زر دی پاکستان که از پاکستان دوزیش دا بدو قدر می چلی دیرات بسیار ارزان هم بود دیگه د حساب کلدار خبر نیم 20,000 بود 30,000 بود یاد مسایی نماندم لیکن مفت بود بسیار ارزان بود دیگه مو می چی کار کردک که بزنان مان که خوردی مرا قدم دلمید د موټر مو موټر که مور از وزارت خارجه وردادیم به نهایت خوبصورت موټر بود قد شما گفتم دیگه ما مدل چکو اما نام مامش یاد بنامنده در نظر من منی لند کروزر بود کلو خوش نماید دو موتر موتر ما د زندگی خو نه دیده مام زیرو میټر هم بود اونجا کار چیز ارزانه دیگه د افغانستان قابلی موټر آینده مو که د پاکستان ور قابلی مگی دیگه سرم جی موټر مو رشندک بردک سیده د سرای دختری وزیر رسند سرای دختری وزیر کی مو رسیدی مرتکه د برو استاش د بیچاره ډرایور مو رفته گشته اتاق زیار پیدا کرده اب جو سرای والا پسند کردی که از وہ اتاقش کجای یک دوسری اتاق را مر نشود ام یک اتاق را که ما تو خدم کلگی زیا خواب بودم یک دنی زیار شناختم که د زندان د جیل ملاقات قد دیگه از د ملاقات که امده بود د اونجا ما اینا رو شناختم بس درگیش تک تک کدم یام دیگه تایستو بود پنکره داغشتا داغ کدد برادر جان عزیز خودنش خواه کدد امتر خورت خواب بود آخر سرشور کده یک دنیز نارموش که میشناخت و مش از خواب بیدار کدم اموش که از خواب بیدار کدم تا که بر دید از خوشحالی چی ټوپ کدو بیچاره خدا دم رو به خواب نکنه کما باز مگم نه دیگه ای دیگه خورم بیدار کده الله شوخی کده چند دوام زد بالچین کیری زاو کلم ده بالچین کیری زاو کلم ده کلگی زیاد خواب بیدار شد بیچاره کو بغل کشی کرد بسیار زیاد خوشحالی کرد جلدی رفت از برو خوب کلو یک دری 5 کیلو چاکا گیلاس آوردک چیری یک کٹا ٹکڑے برف هم آوردک امور میں کٹا کاسا انداختک برف هم بلیش انداختک حال ششتی در اون نکندی که چیکار شد چیکار نشد آقا ایدری تا کجا کار کرد وسا چیز کار شد خلاصه یک بلو نقلام نیا زیاد مرتا ہے 2-3 گھنٹہ کده زیاد نقل کده دیگاه خورم یا خبر کده برو برمشی کی ڈرائیور تھا والے بیچارہ دادان سے سرای دختری وزیر استه اینجی خلاصه بسیار قدر شد خجالت شدیم بزمی قومار ما گفتم میارینی بیچاره خدیده چه قسم وفاداره مو د زی اولش نه دی که مو ادم قومای پیدا کړي تو بورو ای ششتا دیگه انتظار موټر ایسته درونه منم دا د پالوی موټر ایسته ششتا بازی نه همت کد یک دو سه لگ افغانی امورا شیرنی داد تشکری کد بازو رفتک واپس سفارت بزیا مور بازار برد قوما مور بازار بردی سو گشتن داد بازار مازار گشتن داد نگاه دال خوب سیگریت های گران ایلم انزی رقم سیگریت ها بلده بخریدک خلاصا برد بازار دکمن دکان ما ابزو قالینچا قدر خوش داشتم قدر جای نماز کسی کم کٹتر یا قدر جای نماز یک دکان برد خدا هر کسا امتر خوان بیدیا قدر زاری کد که تو انزین جی بری خو قالینچا بگر یک دنا خوش کو ما نه دیگه یک قسم بل سر شم بال نمشم امی که می قصلا زدین خانه پدر شم آباد خلاصه ای مورا گشتنده بردک دا اگو دنا مارکیٹ کی سامان های پلاسٹک بود
دو مارکیٹ بردک مرا گفتا کی نہیں جی مو پرے تو پروڈکشن صد لگا غانی جم کدے پیسہ پیشن جی پیشہ قومایا دا بورم پیسہ رم دی کر دے گا خب ما کلو چھوڑ زد بس گدل کو تصمیم گیری تم فیصلہ کدم پیسہ ردی کرم نہ کرم بدون جی کرافتی سلام علیک کدی ہو اینا کس خبر نہیں چھ رقم دا کوڈ ورڈز دا شیفر بار فکر کی بار داو کلم نامر کو نگری تو گفتی برادر کہ دا زندان بدا اگه او از فرست خوشحالی دا فرست جای نموشودو کلانم زی دکانای مارکیٹ پلاستیک بود بسیار کلو خوب مرتکا بود بسیار زیاد خلاصا مترکی سرور نامردی کده دا مترکی واجره مساقلا قدمو بیرفی کده یا دیگه لالای اینا دیگه دا برابر از واقع از مخو بکد بسیار کلو زاری کد بشی چای بخار یا نوشابه بخار مازگو کی کئی موری پیسار تور بیدو ماک قوما نالی عبدالحمید امستا اینی لالی گو کنجغی ممد امستا لیسٹی امزی آدما دا پیش تو واسطا کنیا امیناک پیسہ دا گفتان لیسٹ ہستا گفت منالی مہربانی کن امیار کس را کوئی کدا یک جای کوئی کن یک چای هم بخرین پیسے امزدار واپس بدین گفت نایی دا نام از تو جمع دیر تو ببر مکتو ما پیسہ را چیز کرن قوما اینمی کی مہربانی کرے نمی قص خوبی کرے نمی قص آبادگی گرفتین نمی قص پسی پشت موستش دین دایدا بوداو کرین پیش جنرال آصف رفتین کجا کجا چی چی جایا رفتین اینمی بلدیز با بسیار کٹگا با ہمی دوستارا کوئی کن ہمی پیسہ امزار بیدین تاکہ صبح یہ گو آزرے دیگا علی خو پیسہ را شما بریزی جمع کدرین کی خرچ کن مور آزاد کن بریزی خو جمع نکدرین کیا رئی رضا وکیل پیسہ دا کارشی پیسہ را بیر رخت پاکستان برا گفت نایی دا نام از تو جمع دا مکتم نا برات ہمیں پیسہ را معادمہ را کوئی کن پیسہ را واپس بدین تاکہ صبح یگو ازے دیگا دا یگو مشکل گرفتار مشا بزمی مردم بسا خوب دا دلیری پیسہ جمع کنا بلدیشی مشکلات چرال کنا خلاصہ ازین جی یہ مرتکا گفتا کہ بھائی شاو مسئولیز میں نانا دیگا شاو دا فلانی جای باین نانا یہ قوما دا یک بسیار سرائی کلان بود که منیزو یک قز کلو موتر استا بودو قوو بازم بخد یک دشت لی بود اگرچه دیوال میوال دشت دروازه دشت خلاصا شاو اینجی مور نان کد نان خور دی یک کلو قوما بود صبحش دیگه آدم وادا کد دیگه صبحش دیگه آدم گفتی میمان از مایه وش گفتی نوبت از مایه ما پیش از نازاری کدم گفتم قوما شمار سرائی کشن ہمیں تمام شم یک جایشین دا 20 روپے بیندازین یا 1000 2000 بیندازین پروانه داره ہم یک دفعه نان مونجی بادر پدر مو در بدر اینجی خودون مو چیالی قوما تم کرنا مشانه ما ششتانه میتونم بسیار زیاد تشکر گفت نه مو کی پاکستان مای قومای کوٹای تا خدمت بنا کہ بخدا گمو تمام زندگی قومای کوٹای خدمت کنی کو پور شادانه مشا مو مای برادر ناجور شما مرد شفقانه مبرین مو مای اونجی خون دا کار داره شما مر خون بدین خرچه نداره شما مر خرچه میدین پناهگاه برای مجور نین مور پولیس میگرا شما مور از پولیس خلاص نین خلاصا کلو گا با وہ زمان دیگا یہ رقم کی حال مردم یا کس دیگه شکایت نہیں ترنا بلکہ مردم آز ایک دیخت تشکریم کر مقص غدر کلو کارم کده دی بلده قوما کرو مقص غدر راستی شم خیال چیشتا دی دیگا خلاصا اینا یک دو سه میمانی کده که زباد مناج کی بسیار سرزور بودک میمانی کده که زباد چی مکتی مور اینال آمادگی بیجنن مور رئیکین کوئٹا بجی دوستا آمادک اینجی دا اڈا قدس خود با آمادک دا یک اڈا گب زدک تجای که دیاد از مای نفری 86,000 افغانی ٹکٹ کدک یک دنه ٹیوٹا هایسی کوئٹا لمبر بود یا مو هم مال دوزی بود دیگه از پاکستان دوزی کده ورده بود موتروان چی یک دنه لنگای بود که پایشی تایشی کستا زانو تا پایش مصنوعی بودک دیگه اون لنگای زی خاطر مگم که بسیار غلط بود بس کنجکه شم نکلنم دیگه او کستا ڈرائیور شمو بودک بس خلاصه اینا برای مو ٹکٹ کد بس یک دنه برای مو گفته شمو فلاس کی آو خریدک پم پلاستیکی دی ایرانی ریزیشی ما کتم کیر صبحگاه بلدی مو برف میده کده پور کن را مارا زنا پرسان کدم
بس اینا یک بلوک دایی بیستی خوب قدرتت د جیبای متختکت سیگریٹی بسیار گندا ازو که پس سیگریٹای روسی گلاب روشم پربند خرالی بوی میده دیگه اونزو سیگریٹ بود کشیده خونم شد اینا مرا سر ما خلاص کرد گوش که قوما باز میگم خدا کسب یک قوم نکنه اینا گفته که پیسه میدر د جیب خبیل اینی $500 از تو $500 از عبدالحمید اینی د دیگو جای پوتکین که درا دوز غدره بلدی امزی شمور اوگار نکنه دیگه اینی سادی بندی دیس کنه سادی سیتیزن که گفته گڑی ایرام گفت پوتکین کس خاطر امزی شموری گو کس غرز نکنه درا دوز زیاده دیگه اینالی سیگریٹ کستا ما سیگریٹ خراب موزی خاطر برید خریده که درا کستا ڈاکوا کی رار میگرا دبانے ازی کی سیگریٹ ما خلاص دا موٹر ریستان مگای گوشم سیگریٹ درین که ندرین بس همی سیگریٹ کی هر کس سیگریٹ میده دیگه تو سیگریٹ بیدی تو سیگریٹ بیدی بس تو کی سیگریٹ گران داره هر کس خوب سیگریٹ کشید هر کس گران سیگریٹ کشید اونا خبر میشه کی پیسه داره اونمور از موتر تا نه لجونه دیگه شما اینمزی سیگریٹی بدنمنا گلابرو سیگریٹی پربند خر والا امزی سیگریٹ د جیب ککین که اگر شما سیگریٹ خاص دیگه در شما کار نداره مگه اینا غریبه بس شمور تلاشی ملاشی نمونه دیگه در شما کارم نمیگره خب اینا حکمت علمی ضابط دیگه بس صبح شی بچارو گو آوردک مور رسند دیگه بروکشی شاو ما دا خدافزی کدن بس صبح شمور دا اڈا رسنده دیگه از اڈا که رئیس دی وی نقل چی بس ازی بات منم که درا چی خونجه گری آر موتیر کدی یک شیر بچی عذاب بود پایلوش را مرف که با خدا که هر طرف روی خمکت کلشن کو بلش آنیش بود همین چیزی که نفر بود از گیرش تو تام کد درا بس ڈاکوا که مور گیر کد خلاصا مشکلات غدر بود درا خدا تمام شمور سلامت نگاه کنه امیدوارم که بیخیشیم انشاءالله قدم خاطی خوش گوش کده باشین یک بلوک دوستا قدر تاکید منه که زود نقل کو یک بلوک دوستا خدا نگاه کنه پیشکش کده که اگر اجازت میدی همین نقلای تو رو موضوعی ویڈیوی تو نوٹ کنی وزیر کتاب چاپ کنی خدا تمام شمور خیر بیده ما اگر چیر دوستا دا زرگی نوشتک ده بره ما جان گلزاری بسیار ساله گاگا نوشتک کدت مصرف شم اگر دون کرتد کی ما تمیر دا زرگی چاپ کنم پیسه یک دانه لیپتاپ هم دروم که لیپتاپ بگیرم زیر خود ما زیر گفته از شما که ویرایش زیر خود ما کنم البته ما خواهش دارم که دا زرگی نوشته کنم که یک در تاریخ یک یادگارم هم نه یک سفرنامه آزرگی دیگه نه دیگه از تمام دوستا تشکری منم منای که هر رقم پیشکش کده خوش باشین سلامت باشین تا قسط آینده یاهو